میلاد محمد میلاد پیغمبر میلاد قرآن عیکیه از مسیحی ها باشه با ما چی دست دارن اما فتوها هست من تشبه بقوم فهو منهم من بی‌ناموسی شما من بی‌غیرتی شما من بی‌دینی شما اوست امروز لوای شفاعت و حمد به دست اوست اذهبوا الى محمد فانه قد خصه الله لهذا الامر پیش محمد روید خداوند اور امروز این مقام شفاعت و این مقام واسطه شدن بین بندگانش خودش داده است پیش او روید پیش من چی دامدید یا الله نام پیغمبر خدا را که میشنوند همه شتابان به سوی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم می روند فیاتون محمدا فیقولون یا محمد انت رسول الله و خاتم الانبیاء روایت مسلم است نزد پیغمبر خدا میرن رسول اکرم میبینن فریاد میکشن که ای محمد ما از سختی امروز از دهشت امروز نام تو رو فراموش کردیم آخر تو پیغمبر خدا هستی تو سردار پیغمبران هستی تو صاحب قرآن هستی تو حبیب خدا و محبوب او هستی ما را از این روزی سخت خلاص کن یا الله ما را خلاص کن رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میخوام این نظمی حضرت مولوی رو برای شما خوانم انشاءالله دوامش بعد میگویم این حدیث پره حضرت مولوی به نظم در آوردگی از حدیث مسلمه روان گریان به پیش حضرت نوح به امید شود این عقد مفتوح شفاعت کن که ما درماندگانیم شفاعت کن که ما درماندگانیم به میزان قیامت عاصیانیم روان یک یک به نزدی انبیاها روان یک یک به نزدی انبیاها به درد خویش جویان دواها بسازد هر یک اظهار خجلت نسازد عاصی امت را شفاعت بسازد هر یک اظهار خجلت نسازد عاصی امت را شفاعت بگوید حضرت عیسی پیامبر روید ای عاصیان در نزد سرور محمد را شفاعت خواه کردن محمد را شفاعت خواه کردن قریب از قوس و بردرگاه کردن همه نام محمد را شنیده فیغان سازند و بر خودها تپیده نام رسول اکرم که بشیدن بعد از آن فریاد کنند به سوی رسول اکرم میدیم بگویند خاکی پایت سرمه ما پا بگویند خاکی پایت سرمه ما برفته ما به نزدی انبیا بری درماندگی جرم و عصیان نکردنندی شفا خواهی به سبحان هر کلامش رفتیم نتانستم ما را خلاص کنن همه گفتند ما داریم خجلت محمد شد شفاعت خواهی امت بره پیش محمد روی بایه که ما کرده
قیامت را فراموش ز وهم عقبه نارم و بهوش بکن رحم به حال عاصیانت که هستم از کمینی عاصیانت. یا رسول الله ما غیر از تو دیگر جایی رفتن نداریم، امید ما فقط تو هستی و بس. بنابر به حال ما رحم کن، پیشگاه پروردگارت برو، ما را شفاعت کن، عقده سخت ما را واکن. رسول الله بیند عاصیان را، رسول الله بیند عاصیان را، کند ناله شنیده این فغان را. دوان آید به زیر عرش اعلا، دوان آید به زیر عرش اعلا، نهد سر بر سر، نهر سر را به سجده عبد تعالی. رسول اکرم گفتند دوام حدیث ده فانطلقوا فآتی تحت العرش و اخر ساجدا لربی. من از جمع میخیزم و با آب دیده به زیر عرش پروردگار میرم و در زیر پایی عرش او سر به سجده پروردگار خود میگذارم. یا الله، برای چی؟ برای ما و شما، برای خلاص کردن ما و شما. فاخر ساجدا لربی ثم يفتح الله علي ويلهمني من محامده والثناء عليه شيئا لم يفتحه لأحد قبلي. رسول اکرم گفتند وقتی که سر به سجده میگذارم خداوند میگه به زبان من کلمات را در مدح و ثنای خود پروردگار آورد که هرگز این مدح و ثنا را، این ستایش و وصفه به زبان هیچ پیغمبر نآورده بود. یا الله، پروردگار مدح و ثناش میگوید. بعد از آن آب دیده میکند. قال الله تعالى يا محمد ارفع رأسك ارفع رأسك واشفع تشفع واسأل تعطى. در این لحظه پروردگار صدا میبرارد، میگوید حبیبی من محمد سر از سجده بردار و هر چی میخواهی از من بپرس و هر سؤال داری بکن. حبیبی من برای چی سر در سجده موندی؟ برای چی اشک چشم خود میریزی؟ یا الله، رسول اکرم میگه فارفع رأسی فاقول یا ربی امتی امتی. سر از سجده میبردارم و میگویم خدایا